یعنی چهرهش رو میدیدی میترسیدی، ولی میدونستی که مهربون ترین آدمیه که منده بچه‌ها باید بشه. اصلا هر چیزی زنم. من چندی پیش میرفتم پیمان، تازه کلاسش شروع کرده بود، میرفتم کلاسش، بچه‌ها هم میبردم کلاسش پا بگیره، به کمکش کنم کلاسش پا بگیره. بعد یه روز بر من تقدیرنامه نوشت، بعد که لباس جدوی آقا جمشید آورد داد به من. من اینو لباس رو دیدم، یعنی واقعا انگار که تازه پدرم رو از دست دادم، اینقدر حالم بد شد و خیلی گریه کردم. لباسشو آوردم توی حال خونمون، چوب لباسی آویزون کردم. من یک هفته میرفتم میومدم این لباس رو میدم بغل میکردم، گریم میگه. امیدوارم که الان هدفم اینه که اولا کمک کنیم که پیمان به جایگاه اسم باباشو بتونه نگه داره، هرچند ما همه فرزندانش و تو ورزش همه فرزندانش و واقعا جاش خالی. رویشون شاد باشه. بله درسته، اینقدر عزیز و محترم بوده، قطعا در کنار هم دیگه کلی خاطرات دارین.